دوستان عزیز سلام، من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. رسیدیم به قسمت چهارم از فصل نهم. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه مهممون وظایف و اخلاق حرفه‌ای حسابدار انباره. این جلسه که بسیار جلسه مهمیه و پیشنهاد میکنم حتما تا آخر این ویدیو رو ببینید. قراره که به وظایف و مسئولیت‌های حسابدار انبار در واحد انبار بپردازیم و اخلاق حرفه‌ای و رفتار سازمانی و فرهنگ سازمانی که حسابدار انبار باید رعایت بکنه و منافع شرکت رو در نظر بگیره رو بهش میپردازیم. وظایف حسابدار انبار. من یک سری وظایف براتون اسلایدی آماده کردم، نوشتم، آیتم به آیتم توضیح میدم بهتون. پیشنهاد میکنم که یادداشت برداری کنید. این موارد خیلی مهمن. کلا قسمت هایی که من به وظایف حسابدار انبار و خزانه و فروش و این موارد میپردازم قسمت های خیلی مهمیه. شاید از نظر حسابداری یه ذره به دور باشه از محتوای آموزش حسابداری، ولی از نظر این که شما حسابداری هستین که قراره یه روزی برید جایی استخدام بشید، کار بکنید، مسئولیت‌های خواهید داشت، یک سری الزامات و قوانین رو باید رعایت بکنید. این دونستن این وظایف و آیتم ها بهتون کمک میکنه که بچه‌ها شما زمانی که انشالله رفتین و جایی استخدام شدین با کوچکترین مشکلی برخورد بکنید و در واقع مواردی که نادانسته انجام بدید و باعث بشه یک سری عواقب و مشکلات براتون به وجود میاد، این عواقب و مشکلات دیگه به حداقل خودش برسه، حداقل با فرض بر اینکه شما دانش بیشتری بر اینا دارید. اما وظایف یه حسابدار انبار چیه؟ اگه بخوایم خیلی خلاصه و جامع بهش بپردازیم و آیتم به آیتم، اولین وظیفه شخصی که حسابدار انباره ثبت، کنترل، نظارت بر تمامی ورود و خروج‌های انباره. ببین بچه‌ها، حسابدار انبار رو با انباردار اشتباه نگیرید. ما ممکنه توی شرکتی یه شخصی به عنوان حسابدار انبار تو اتاق خودش تو دفتر نشسته، ورود و خروج‌ها رو داره درش نظارت میکنه. یه شخصی هم به دور از دفتر، اصلا شاید اون انباره تو یه 2 استان دیگه باشه، انباردار ماه و نظارت بر ورود و خروج کالاها به صورت فیزیکی تو انبار داره. کسی که تو انباره مسئولیت کالاها و نگهداریش و گم شدنش به عهده انبارداره، ولی کسی که حسابدار انباره مسئول رسیدگی و ثبت رویدادهای مالی انباره. حسابدار انبار باید ارتباط مداوم با انباردار داشته باشه و حالا تو شرکت‌های مختلف ما چینش‌های مختلف سیستم داریم. مثلا یه سری شرکت‌ها که خیلی جلوتر هستن و از نرم افزار حسابداری استفاده میکنن. نرم افزارشون واحد انبار داره، دسترسی از راه دور داره، یه سری دسترسی‌های محدودی به انباردار دادن. انباردار زمانی که کالا از انبار خارج میشه میاد رسید انبار و خروج انبار و اینا رو ثبت میکنه و حسابدار میاد این رسید خروجا رو میبینه. کجا حسابدار میتونه اینا رو کنترل بکنه؟ خب انباردار اگه یکی از این کالا رو برداره و بذاره تو کیفش و بره که حسابدار اینو نمیبینه و حسابدار هیچ مسئولیت یا کنترلی هم روی این قضیه نداره. ولی کجا میتونه کنترل کنه؟ اون جایی که انباردار مثلا به جای 10 تا کالا 100 تا کالا ثبت کرده. از کجا حسابدار میفهمه؟ مثلا یه خروج انباری ثبت شده، زده 10 تا خامه پگاه از انبار خارج شد، در صورتی که فاکتور فروش مرتبط با اون خروج انبار بوده یه دونه خامه پگاه و اینجا حسابدار باید اینا رو کنترل بکنه که یه وقت ورود و خروجا بر اساس اسناد دیگه اشتباه ثبت نشده. پس وقتی صحبت از کنترل و نظارت بر ورود و خروج می‌کنیم، حسابدار در اون محدود به شرایط و دسترسی های خودش باید کنترل بکنه، نه که پاشه بره مثلا دم در انبار وایسه دونه دونه کالا رو بشماره و اینا. آیتم دوم ثبت عملیات انبارگردانیه. ممکنه خود عملیات انبارگردانی، یعنی خود عملیات شمارش کالا و یا ثبت عملیات انبارگردانی در نرم افزار یا نظارت بر عملیات انبارگردانی بر عهده حسابدار یا حسابداران بخش انبار باشه.
خب چه شخصی بهتر از حسابدار که با عملیات انبارگردانی آشنایی داره، میتونه تگای انبار رو چاپ بگیره، از نرم افزار بگیره، به اون شخص یا گروهی که قرار انبارگردانی کنن بده و خودش نظارت داشته باشه و در نهایت خودش بیاد دیتا رو در نرم افزار ثبت بکنه. یکی از وظایفی که معمولاً به عهده حسابدار انباره نظارت و در واقع انجام عملیات انبارگردانیه. آیتم سوم انجام محاسبات بهای تمام شده کالای فروش رفته یا بقیه محاسباتی که مرتبط با انبارن. خب همونطور که خدمتتون گفتم ما در بخش حسابداری انبار 2 تا آیتم داریم. یکی به صورت کلی بخوایم بهش نگاه کنیم، یه سری آیتما ثبت سند حسابداری رویدادهای مختلفه، مثل ورود و خروج کالا در انبار که سند حسابداری میزنی. یه سری آیتما میشه محاسبات. حالا خبر خوب اینه، درسته که در این فصل قراره که محاسبات رو یاد بگیریم، ولی در عمل الان شرکت ها از نرم افزار استفاده میکنن و اکثر محاسباتی که مرتبط با انبار باشه رو داره نرم افزار انجام میده و حسابدار دیگه لازم نیست دونه دونه بشینه مثلا بهای تمام شده دونه دونه کالا رو حساب بکنه، چون در عمل هم دیگه شدنی نیست. حالا وارد محاسبات بشین متوجه میشین یه شرکت شاید 4000 تا کالا داشته باشه، شاید در روز 400 تا 500 تا 1000 تا فاکتور فروش، 1000 تا ورود و خروج داشته باشه و عملاً هیچ شخصی نمیتونه بیاد این محاسبات رو به صورت دستی انجام بده. حتی اکسلیش هم کار بسیار طاقت فرسا و سختیه و تنها با یه ابزاری به اسم نرم افزار حسابداری که این محاسبات ممکن میشه. ولی دونستن این که این محاسبات چگونه داره انجام میشه بر هر حسابداری واجبه و تو این فصل خیالتون راحت کامل بهتون آموزششو میدم. آیتم 4 بایگانی اسناد مثبت است. ببینید هر ورود هر خروج به دنباله خودش باید یه اسناد مثبته‌ای یا سند مثبته‌ای داشته باشه، مثل همون سندی که بهتون نشون دادم تو جلسه دوم که قسمت دوم این فصل، که مثلا یه رسید انبار، خروج انبار، برگشت رسید، برگشت خروج، اینا میتونن اسناد مثبته باشن که باید توسط حسابدار تولید و نگهداری و بایگانی بشن و یکی از کنترل‌های حسابدار انبار هم باید دقیقاً روی این اسناد باشه. آیتم بعدی تحلیل و تنظیم گزارشات گوناگون از بخش انبار و کالاست. خب یه موقع از مدیر مالی، مدیر عامل یه گزارش میخواد، میگه آقا مثلا یه گزارش موجودی انبار بده، یه گزارش کاردکس بده، یه گزارش از کالاهای مرجوعی بده، کالاهای ضایع شده بده، از کالاهای تولید شده بده، کالاهایی که تو خط تولید موندن بده، کالاهایی که بیشتر فروش میرن یا خروج میرن بده، کالاهایی که بیشتر دارن ضایع میشن بده، یه گزارش از کالاهایی که تاریخ انقضاشون نزدیکه و کم کم داره فاسد میشه بده. خب ما مدل های مختلف گزارش‌دهی داریم که حسابدار انبار با این بخشا سر و کار داره. مثلا بچه‌ها من خودم توی یه مجموعه دیگه‌ای به اسم حساب سنتر، این مجموعه که الان داریم می‌بینید حساب تویوبه، یه مجموعه دیگه فعال هستن به اسم حساب سنتر. اونجا مثلا ما با شرکت‌ها که صحبت می‌کنیم، یکی از کارهایی که برای شرکت‌ها انجام میدیم بحث تنظیم و ساختن گزارش‌های مختلفه. مثلا ما میایم با یه سری عملیات‌های دیتابیسی و نوشتن یه سری کوئری‌های دیتابیسی که اصلا ربطی به حسابداری نداره، گزارش‌های پیچیده‌ای رو برای شرکت‌ها تولید می‌کنیم که میتونن خروجی‌های مختلفی از کالاهاشون بگیرن. حالا یه شرکتی میگه از بخش فروش هم گزارش بده، یکی از بخش انبارم، ولی در کل وقتی وارد این حرفه بشید و به عنوان حسابدار، به عنوان کمک حسابدار، به عنوان مدیر مالی در شرکتی مشغول بشید، کلن یکی از آیتم هایی که خیلی قراره در روز زمانتون رو بگیره تهیه گزارشاته که حسابدارایی که زرنگ باشن اکثر این گزارشات رو میندازن به گردن نرم افزار، زنگ میزنن به شرکت هایی که خدمات طراحی گزارش میدن، مثل شرکت حساب سنتر که خودم فعالیت دارم توش، و گزارشاتشون رو سفارش میدن که ساخته بشه، که دیگه هر دفعه مدیر خواست نشینن تو اکسل گزارش رو آماده کنن، 2 ساعت دیتا بزنن، 2 ساعت مثلا یه چیزی رو تایپ بکنن، یه کلیک میکنن از نرم افزار که خروجی میگیرن، همون رو یه ذره ظاهرش رو درست میکنن یا همون شکلی که حالا هستش ارائه میدن به مدیر بالا سریشون. و این خیلی میتونه مفید باشه، یعنی انجام این کار، انجام این طراحی گزارشه هم میتونه برای شرکت مفید باشه هم برای شما. چرا؟ چون شما قراره که یه بخش زیادی از روزتون رو صرف تهیه گزارش کنید
5 دقیقه 10 دقیقه یا 1 ساعت 2 ساعت، در صورتی که میتونید یه کار مفید دیگه‌ای برای اون شرکت انجام بدین و سردردم نگیرید که بشینید یه گزارش رو بسازید و همیشه یه کار تکراری رو انجام بدین. برای همین گرفتن یه سری گزارش ها از نرم افزار میتونه کار واقعا هوشمندانه و به نفع شرکت ها باشه، هم برای شما خوبه هم برای اون شرکته که درش مشغول هستید. اینا رو میگم که اگه یه وقت جایی رفتید استخدام شدید با درخواست های مشابهی از سمت کارفرما مواجه شدید که مثلا هر روز یا هر هفته ازتون گزارش خاصی رو میخواد، تماس بگیرید با شرکت هایی که کار تنظیمات گزارش و طراحی گزارش انجام میدن، ببینید اون گزارش قابل ساختن هست یا نه. اگه قابل ساختن باشه قطعا بسازیدش که دیگه از اون پروسه انجام یه کار تکراری در بیایید. آیتم ششم اینم بگم، هزینه طراحی گزارش به عهده خود کارفرما، هیچ وقت حسابدار خودش از جیب خودش چیزی رو خرج نمیکنه. آیتم ششم نظارت بر هزینه‌های متحمل شده در بخش انبار. خب ببینید بخش انبار جدای از این که داره کالاهای ما رو نگهداری میکنه یه مکان فیزیکیه و این مکان فیزیکی پول برق داره، پول آب داره، پول گاز داره، حقوق پرسنل داره، هزینه‌های نگهداری دیگه داره، ممکنه اجاره بها داشته باشه، ممکنه حالا تعمیراتی یا مثلا یه آپگریدی، یه تغییراتی، یه چیزی بخوایم رو محل ایجاد بکنیم. یه مکان فیزیکیه دیگه، ممکنه سری هزینه ها به دنباله خودش داشته باشه و مثلا یه مدیر بیاد بگه، مدیر بخش انبار بگه من میخوام تو محوطه انبار دوربین بزنم. این که میگیم حسابدار نظارت بر هزینه ها داشته باشه، مدیره مثلا میره یه برآورد میکنه، میگه من باید اینجا 10 تا دوربین نصب کنم، یه دستگاه DVR بذارم، یه شبکه باید چیده بشه، حالا شبکه سیمی باشه یا بی سیم باشه، هزینهش مثلا میشه 20 میلیون تومان. ما میریم یه سرچ میکنیم، یه پرسجویی میکنیم از شرکتایی که کار نصب دوربین انجام میدن، میبینیم هزینه این آیتم ها میشه 10 میلیون. چرا این گفته 20 میلیون؟ و عمل انجام این عمل کارش میشه نظارت بر هزینه ها. اینجوری شما باید حواستون به هزینه ها و حواستون به منافع شرکتتون حتما باشه. یه شرکت زمانی موفقی که یه حسابدار تیز و زرنگی داشته باشه که حواسش به همه بخشا باشه، تو همه بخشا سرک بکشه و فکر نکنید که فضولی کردن، اسم این کار رو میشه گفت فضولی کردن، نه، اسم این کار کنترله و تمامی کارفرماها دوست دارن که حسابدارشون واقعا حواسش به اینجا باشه و خود کارفرما یکی از کارهایی که در روز ممکنه انجام بده اینه که این هزینه ها رو بخواد کنترل بکنه. وقتی ببینه حسابدارش حواسش در کنار خودش به این هزینه ها هستش، همیشه براش دلگرمیه. یعنی شما میتونین با انجام این موارد یه دلگرمی به کارفرماتون بدین و در راستای منافع شرکتتون همیشه یه سری کنترل‌ها رو داشته باشین و همیشه منافع شرکتتون رو در اولویت قرار بدین، نه اینکه فلانی گفته 20 میلیون تومان و حتما یه چیزی رو میدونه که مثلا این قیمت رو گفته. نه، شما هم برید اگه دیدید یه رقمی به نظر غیر منطقی بیاد، تحقیقات خودتون رو انجام بدین و یه گزارش به مدیرتون ارائه بدید. بخش بعدی کنترل نقطه سفارش و سقف سفارشه. یکی از خب بخشایی که شرکت‌ها معمولاً باش خیلی سر و کار دارن اینه که وقتی تعداد کالاها میره بالا، گردش‌ها میره بالا، بخوایم کنترل بکنیم یه کالا نزدیک نقطه سفارش اصلا چیه، اینو یادم رفت بهتون بگم. ببین بچه‌ها، شما فرض کنید یه شرکتی و کارش فروش لیوانه، یه لیوانی رو در روز مثلا یه بار یا 10 تا فاکتور خرید داره میخره، 50 بارم میفروشتش. انقدر گردش این کالا لیوان زیاده که یه موقع از حواسش نیست، مشتری زنگ میزنه میگه 50 تا لیوان میخوام، سفارش 50 تا رو میگیره، بعد میریم انبار میبینیم 20 تا بیشتر نداریم. اینجاست که خب ما هیچ نقطه سفارشی نداریم. نقطه سفارش چیه؟ نقطه سفارش یعنی ما بیایم بگیم کالای لیوان من چون کالای پرفروشیه و همیشه سفارش براش وجود داره، برای اینکه مشکلی توی سفارش ها نداشته باشیم، این کالا رو نذاریم زمانی که تموم شد بخریمش، بذاریم زمانی که رسید موجودش به 100 تا، همون موقع سفارشمون رو بدیم و بخریمش. چون اگه بذاریم زمانی که صفر بشه بخریمش، یه سری فروشامون رو از دست میدیم، ولی زمانی که رسید به 100 تا سفارشمون مثلا 2-3 روزه آماده میشه و تو این 2-3 روز ممکنه از اون 100 تا 50 تاش 70 تاش یا همش فروش بره. نقطه سفارش یعنی با توجه به سفارش هایی که اون کالا و تقاضاهایی که بازار از اون کالا داره، ما یه عددی رو برآورد بکنیم و
همیشه کنترل کنیم که انبارمون موجودیش برای اون کالا زیر اون عدد نره. سقف سفارش هم برعکسشه، یعنی ما فرض کنید مثلا کارمون فروش بشکه های یه مواد شیمیاییه. بشکه‌ها مثلا خب کالای بزرگی هن. انبارمون هم یه متراژ، یا اصلا نه بشکه رو ولش کنید، مثلا فرض کنید ما کارمون فروش مرکباته. مرکبات رو میخریم، دپو میکنیم. قاعدتا نمیتونیم توی انباری که معمولی باشه دپو کنیم، بعد تو سردخونه ببریمشون، اگه بیرون بمونه خراب میشن. حالا فرض کنید سردخونه ما ظرفیتش 1 تونه و ما حواسمون نیست 1.5 تن سفارش میدیم. اینجاست که اگه سفارش برسه 1 تنش میره تو انبار، 500 کیلوش بیرون میمونه، فاسد میشه و ما متضرر میشیم. اینجاست که آیتمی به اسم سقف سفارش به شما کمک میکنه. این سقف سفارش و نقطه سفارش رو نرم افزارمون تنظیم میکنیم. زمانی که داریم فاکتور خرید یا فروش میزنیم، نرم افزاره به ما آلارم میده که آقا شما اینجا داری 1.5 تن سفارش میذاری، در اصل به من گفته بودی اگه بالای 1 تن شد به من یه آلارم بده. حالا این آلارم چیزی نیست که بخواد برای ما تصمیم گیری کنه که این کار انجام بدیم یا نه، ولی صرفاً یه هشداریه که به ما میده و ما با آگاهی بر این که انبارمون ظرفیتش 1 تونه و 1.5 تن داریم سفارش میدیم خریدمون رو انجام میدیم. این خیلی مهمه. بچه‌ها نقطه سفارش و سقف سفارش 2 تا آیتم بسیار مهمه، مخصوصا برای کسب و کارهایی که محدودیت‌های خاصی دارن. بخوان یه کالا رو بخرن، مثلا تو نقطه سفارش اهمیتش اینجاست که همه شرکت‌ها زمانی که به کالا نیاز دارن که مثلا یه بشکن بزنن کالا نمیاد به دستشون برسه. یه سری کالا شاید وارداتی باشه، یه سری کالا شاید تولید شرایط خاص و پیچیده و زمانبری داشته باشه و اینجاست که اگه ما کنترلی روی خریدمون نداشته باشیم کالامون تموم میشه، هیچ نقطه سفارشی هم نداریم، سفارش جدید رو میذاریم، سفارش جدید مثلا 2 هفته دیگه حاضر میشه و تو این 2 هفته مشتریانمون رو همه رو از دست دادیم. سقف سفارش اگه نداشته باشیم کالا رو بیش از حد احتیاج و نیاز و ظرفیتمون میخریم، نمیتونیم دپو کنیم، متضرر میشیم، ضررهای بسیار زیادی رو متحمل میشیم و این خودش میتونه کلی روی فعالیت اون شرکت تاثیر بذاره و حتی شاید اون شرکت رو به ورشکستگی برسونه. برای همین وظایف حسابداری انبار رو بچه‌ها جدی بگیرین. به اندازه همون حسابدار خزانه، حسابدار انبار هم مسئوله، چون با دارایی ها و اموال شرکت سر و کار داره و اموال شرکت اگه از بین بره و اون شرکت متضرر بشه، خب اون شرکت آسیب میبینه. با توجه به وسعت اون آسیبه میتونه حتی کارش به ورشکستگی هم کشیده بشه. آیتم بعدی انجام سایر کنترل ها بسته به ماهیت کالا. مثلا یه کالا تاریخ انقضا داره، یه کالا مثلا کالای پزشکی، مثلا وقتی ما یه سری کالاها و لوازم سخت افزاری، حالا نمیدونم چجوری بهش بگم، چیزای پزشکی خیلی حساسه که میخریم، کدای استاندارد دارن، تاریخ انقضایی استاندارد دارن، کالاهای دارویی، کالاهای خوراکی، اینا رو همه رو باید کنترل داشته باشیم روشون، روی ورود و خروجشون، رو تاریخ انقضاشون. و الان چیز خاصی به ذهنم نمیرسه، ولی خب شما هر شرکتی برین با تجربه که ببینید اون کالا چیه، یه سری کارهای جانبی هم باید انجام بدین، کنترل‌های جدید، یعنی کنترل‌های متفاوت‌تری هم داشته باشید. شاید این کنترل اصلا ربطی به حسابداری نداشته باشه، ولی به هر حال ما حسابدار انبار هستیم و حافظ منافع اون شرکت تو بخش انبار باید باشیم. بچه‌ها این بخشایی که براتون نوشتم میشد وظایف حسابدار انبار. بخش بعدی اخلاق حرفه‌ای که حسابدارای انبار باید رعایت کنن. چند تا آیتم براتون نوشتم دیگه، میخوام خیلی سریعتر ازش عبور کنم، ولی واقعا این قسمت رو حتما آیتم با آیتم بنویسید و با خودتون مرور کنید. آیتم اول عدم افشای رازها و اطلاعات بخش انبار، از قبیل میزان موجودی ها، گردش ها، اینکه نریم فردا پیش فامیلمون بشینیم چایی و تخممون رو بخوریم بگیم آقا مثلا شرکت فلانی که من کار میکنم اینقدر موجودی تو انبارش داره، 2000 تا مثلا از این کالا نگه میداره، روزی 50 تا داره ورود و خروج اتفاق میفته. این موارد رازهای بخش رازهای شرکت هن. هیچ وقت شما به عنوان مسئول بخش انبار نباید برید این رازها رو پیش هیچ کسی افشا بکنید و بهشون بگید. حتی پرسنل داخلی شرکت
ببینید اینکه یه شرکت بخشای مختلفی داره و هر شخصی دسترسی‌های محدودی داره. انباردار نمیتونه بخش خزانه رو ببینه، فروشنده نمیتونه انبار رو ببینه، انبار نمیتونه نمیدونم فروش رو ببینه. دلیلش بر اینه که اطلاعات یه شرکت، دیتای مالی یه شرکت جزو ارزشمندترین دارایی‌های اون شرکته و اگه قرار باشه همه اجازه داشته باشن در مورد این دیتا با هم دیگه صحبت بکنن، اون شرکت در آینده واقعا به مشکل بزرگی میخوره و نمیتونه ادامه فعالیت داشته باشه. اگه شما کارفرما هستید و دارید این ویدیو رو میبینید، حتما یادتون باشه در زمانی که دارید پرسنل خودتون و بخشای مختلف خودتون رو ایجاد میکنید، دسترسی های محدودی به هر بخش بدین و تا اونجایی که واقعا نیاز داره اون پرسنل باید از دیتای شرکت شما خبر داشته باشه و تا حدی ممکن همیشه دیتاتون رو ازش محافظت بکنید. بخش بعدی کنترل فیزیکی رفت آمده در بخش انبار. خب ببینید این برای زمانیه که حسابدار دسترسی فیزیکی به انبار داشته باشه و جزء وظایفش هم باشه. حسابدار انبار کارش کنترل حسابداریه، ولی یه موقع است که اون در واقع حسابدار همزمان انباردار شرکت هم هست. اون موقع باید کنترل فیزیکی رو رفت آمده داشته باشه. یه مسئله دیگه این که کلا اگه حسابدار انبار تو خود ساختمان انبار اونجا حضور داشت و کارش اصلا اونجا بود، انبار خب جاییه که اموال شرکت اونجای دیگه، کالاهای شرکت جزء دارایی‌ها و اموال شرکت محسوب میشن. حتما یه ساختمونیه که محافظت شده هست، نگهبانی داره، خب درب و دیوار و سقف و اینا داره. کلا باید کنترل فیزیکی بشه، رفت آمدش اتفاق نیفته. رفت آمد افراد غریبه و افراد غیر ممکنه باعث بشه یه کالایی هم گم بشه و فردا مسئولیتش گردن حسابدار انبار یا انباردار یه مجموعه میتونه باشه. بخش بعدی بررسی رفتارهای مشکوک و گزارشش به مدیریت. خب ما وقتی انباردار هستیم یا حسابدار انبار هستیم، باید همیشه رفتارهای مشکوکی که ممکنه اتفاق بیفته، یه جعبه کالا بدون دلیل خروج میشه، فلانی میاد میگه مثلا یه جعبه از این کالا به من بده و هیچ سندی ارائه نمیده یا نمیگه از طرف کی اومده و هیچ داده معتبر و مستندی با خودش نداره و همینجوری جعبه رو میگیره و میره. خب این رویداد باید گزارش بشه به مدیر بالاسری، بگی که آقا تو تاریخ فلان آقای فلانی که اصلا ربطی به بخش ما نداره اومد یه جعبه از فلان چیز گرفت و رفت و هیچ برگه و سندی هم به من نداد. شما به عنوان شخصی که مسئول انبار هستین، اگر البته مسئولیت انبار با شماست، میگم چون انبارداری با حسابداری انبار دو تا چیز متفاوتن، ولی اگر مسئولیت انبار با شماست اینو باید بدونین که ورود و خروج کالا همیشه باید با خودش سند مثبتی داشته باشه که شما اونو بایگانی کنید. اگر هیچ سندی به شما ندن و کالا رو ببرن، فردا بگن این کالا گم شد، چجوری میخواین جوابشون رو بدین؟ مگر اینکه حالا یه دوربینی بخواین چک کنید با دوربین اینو اثبات کنید. ولی اگه دوربین نبود چی؟ اگه ویدیوهای دوربین آسیب دید چی؟ اگر اون ویدیوی دوربین مثلا در حالت و شرایطی نبود که اصلا بخواد حرف شما رو اثبات بکنه چی؟ در هر صورت شما مدرک فیزیکی و مستند همیشه چیزیه که باید داشته باشید. آیتم بعدی عدم واگذاری وظایف غیره. آقا یه روز مثلا نمیریم سر کار یا یه روز میخوایم زود بریم فلانی، مثلا تو بیا به جای من وایسا اینجا، ورود و خروجا رو کنترل کن و من امروز نیستم. نه، همچین کاری رو نکنید. یه شرکت ممکنه یه دونه، دو تا، سه تا مسئول انبار داشته باشه. خب همیشه باید حداقل یه نفر حضور داشته باشه که بتونه به کارا رسیدگی بکنه. یه نفر از تیم انبار، یه نفر خارج از تیم انبار اگر قرار جایگزین بشه. اگه ما یه دونه انبار داریم و خب 2 روز میخواد بره مرخصی، باید با تایید مدیریت یه نفر بیاد و جایگزینش بشه. حتما باید به اطلاع مدیریت برسونیم که اون فرد مورد اطمینان بیاد جایگزین شما بشه. از خودتون هیچ وقت وظیفتون رو واگذار نکنین، چون اون تایمی که شما موظفین کنترل داشته باشین چیزی اتفاق بیفته گردن شماست. و برای اینکه از این اتفاقات جلوگیری بشه حتما همیشه نبودتون رو با مدیران بالاسری هماهنگ کنید. آیتم پنجم، ارجحیت منافع شرکت بر منافع اشخاص غیره. شما باید هر جایی که کار میکنید واقعا منافع اون مجموعه رو به منافع شخصی خودتون یا اشخاص دیگه ترجیح بدید، ارجحیت قرار بدید. فلانی میاد میگه مثلا این شرکت
حالا یه دونه از اون مثلا آب میوه هایی که انبار شده بده من بخورم، یا خودتون هوس کنید مثلا یه چیزی رو بردارید از مواد خوراکی انبار بخورین. اگه بدون هماهنگی اتفاق افتاده باشه، اگه در واقع این عمل باعث بشه که منافع شرکت در خطر بیفته، پیشنهاد میکنم که این کار رو انجام ندید. همیشه منافع شرکت رو بالاتر بدونید و اگه شخصی اومد پیشنهادی داد، همیشه بدونید که اگر اون پیشنهاد رو بخواید، پیشنهاد ناسالمی که اون فرد داده رو بخواید قبول کنید، به شرکت دارید آسیب میزنید. آیتم بعدی همکاری و ارتباط مداوم با مدیر مالی و مدیر عامل. اگه حسابدار انبار هستین و خب معمولا حسابدارای انبار باید با مدیر مالیاشون و مدیر عاملشون در ارتباط باشن. چرا؟ چون گزارشات مداومی باید به بخش مالی و بخش مدیریت ارائه بدن. مدیریت برای تصمیم گیری ها، بخش مالی برای کنترل و تصمیم گیری ها نیاز به گزارش های انبار داره و تهیه این گزارش ها به عهده حسابدار انباره و دادن این گزارش ها باعث ایجاد اون ارتباط خواهد شد. بچه ها این بود اخلاق حرفه‌ای در حسابداری انبار. یه سخن پایانی هم براتون دارم. به صورت کلی حفظ ارتباط حسابدار انبار با بخش‌های دیگه مثل فروش و خزانه از نکات بسیار مهم هر شرکت هم. این شما وقتی شرکت بازرگانی یا تولیدی رو در موردش صحبت می‌کنیم، جریان ورودی و خروجی درآمدش از بخش فروشه و تحقق یافتن اون درآمد از بخش خزانه هست. به دنباله اون فروش و خریدی که اون شرکت داره، عملیات ورود و خروج انبار هم همیشه داره. حالا چرا باید ارتباط حسابدار انبار با حسابدار فروش و خزانه برقرار باشه؟ زمانی که خریدی اتفاق میفته، واحد انبار و تدارکات باید به خزانه اطلاع بده که خزانه پرداخت کارا رو انجام بده. زمانی که فروشی اتفاق میفته، حسابدار فروش به انبار اطلاع میده که فلان چیز فروش رفته، حالا با توجه به اون باید فلان کالا از انبار خارج بشه، به مشتری ارسال بشه. و خب اینا همش به هم مرتبطه. اینکه من جزیره‌ای دارم بهش نگاه میکنم و میگم حسابداری انبار، حسابداری فروش، حسابداری خزانه، در اصل در عمل در شرکت‌ها این اشخاصی که مسئول بخش‌های مختلف هستن با هم دیگه در ارتباطن. یا یه جا اصلا شرکت برای انبار حسابدار جدا نداره، شما با عنوان حسابدار جایی میری مشغول میشین که کل مسئولیت‌ها با شماست. یعنی هم انبار رو دارید، هم فروش رو دارید، هم خزانه رو دارید و کارا رو میاین خودتون تقسیم بندی میکنید، انجام میدین، گزارشگیری‌ها رو انجام میدین و تمام. کلا حفظ ارتباط در بخش انبار خیلی مهمه، چون از بروز یه سری خطاها و چیزایی که حالا ممکن اتفاق بیفته جلوگیری میکنه. چون مثلا مقایسه دیتای فروش و دیتای خروج انبار میتونه خودش یه سری مغایرت‌های انبار رو پیدا بکنه و به کارفرماها این رو ارائه بده. زمانی که ما یه کالا رو مثلا 10 تا ازش میفروشیم، باید 10 تا هم خروج انبار بخوره، ولی وقتی 9 تا خروج خورده، اینجا یه تداخلی وجود داره. این مثال خواستم بزنم که بدونین چجوریه. بچه‌ها این ویدیومون هم به پایان رسید. امیدوارم که از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون اومده باشه و ویدیوها و محتوای ویدیوها براتون مفید بوده باشه. پیشنهاد میکنم برای اینکه بتونین ویدیوهای بیشتری از ما ببینید، ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. در قسمت قبلی ما ساختار گرافیکی و کلی انبار رو داشتیم، در این قسمت وظایف و اخلاق حرفه‌ای انبار رو داشتیم. در قسمت بعدی قراره که بپردازیم به بحث بهای تمام شده و محاسبه بهای تمام شده و روش‌های محاسبه بهای تمام شده. قسمت بعدی قسمت جذابی خواهد بود و دیگه رسما ما از قسمت بعدی وارد عملیات انبار و محاسبات انبار خواهیم شد. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.